حمله یک ائتلاف بین المللی به رهبری ایالات متحده آمریکا و بریتانیا به عراق که جنگ دوم خلیج فارس نیز نامیده می شود شامل 2 مرحله بود. در مرحله اول در ماه مارس تا آوریل 2003 میلادی نیروهای آمریکا و بریتانیا به عراق حمله و نیروهای نظامی و شبه نظامی آن را شکست دادند. در مرحله دوم که طولانی تر بود نیروهای تحت رهبری آمریکا عراق را اشغال کردند در حالی که عراق تلاش کرد خود و دولتش را بازسازی کند. نیروهای اشغالگر با مخالفت و شورش مواجه شدند. پس از کاهش خشونت‌ها در سال 2007 میلادی ایالات متحده آمریکا به تدریج حضور نظامی خود در عراق را کاهش داد و در دسامبر 2011 به طور رسمی خروج خود را تکمیل کرد. جنگ اصلی خلیج فارس با حمله عراق به کویت در سال 1990 آغاز شد و با شکست عراق توسط ائتلاف تحت رهبری آمریکا در سال 1991 به پایان رسید. با این حال شاخه عراقی حزب بعث به ریاست صدام حسین رهبر عراق با سرکوب شدید قیام کردها و عرب‌های شیعه توانست قدرت را حفظ کند. برای جلوگیری از مهاجرت کردها از عراق، کشورهای ائتلاف یک پناهگاه در مناطق عمدتاً کردنشین شمال عراق ایجاد کردند و هواپیماهای جنگی ائتلاف در مناطق پرواز ممنوع در شمال و جنوب عراق که برای هواپیماهای عراقی ممنوع بود گشت زنی کردند. علاوه بر این، سازمان ملل برای مهار تجاوزات آتی عراق و جلوگیری از پیشرفت برنامه‌های تسلیحاتی از جمله برنامه‌های توسعه سلاح‌های هسته‌ای، بیولوژیکی و شیمیایی، تحریم‌های اقتصادی را اجرا کردند. در پایان جنگ اول خلیج فارس، عراق توافقنامه آتشبس ارائه شده توسط سازمان ملل متحد را پذیرفت. این توافقنامه عراق را از تولید یا داشتن سلاح‌های هسته‌ای، بیولوژیکی یا شیمیایی معروف به سلاح‌های کشتار جمعی منع می‌کرد. عراق موظف بود به بازرسان سازمان ملل اجازه ورود به کشور را بدهد تا از پایبندی به توافق اطمینان حاصل کنند. امتناع عراق از همکاری با بازرسان منجر به تحریم‌های اقتصادی علیه کشور و حملات هوایی با نام روباه صحرا توسط ایالات متحده آمریکا و بریتانیا در سال 1998 میلادی شد. پس از بمباران عراق همچنان از ورود مجدد بازرسان سازمان ملل به کشور خودداری کرد. پس از حملات تروریستی 11 سپتامبر 2001 جورج دبلیو بوش رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا استدلال کرد که خلع سلاح عراق یک اولویت است. او اصرار داشت که عراق همچنان سلاح‌های کشتار جمعی را در اختیار دارد و صدام ممکن است به گروه‌های تروریستی سلاح دهد. بوش و دولت او گفتند که عراق از القاعده، گروه تروریستی مسئول حملات 11 سپتامبر، حمایت می‌کند. در نوامبر 2002 سازمان ملل قطعنامه جدیدی را تصویب کرد که در آن از عراق خواسته شد بازرسان را دوباره بپذیرد. اگرچه بازرسی‌ها از سر گرفته شد، اما رئیس جمهور بوش و تونی بلر، نخست وزیر بریتانیا، در اوایل سال 2003 اعلام کردند که عراق همچنان به مانع تراشی در این روند ادامه می‌دهد و هنوز سلاح‌های ممنوعه در اختیار دارد. این موضوع شورای امنیت سازمان ملل را دچار اختلاف کرد. چین، فرانسه، آلمان و روسیه خواستار ادامه بازرسی‌ها بودند، اما آمریکا و بریتانیا خواهان اقدام نظامی فوری شدند. در 17 مارس 2003 بوش در حالی که پایان دیپلماسی را اعلام کرد، به صدام التیماتوم داده و از او خواست تا 48 ساعت آینده عراق را ترک کند. صدام حاضر به ترک عراق نشد. نیروهای ایالات متحده آمریکا و متحدانش با آغاز حمله در صبح روز 20 مارس پاسخ دادند. هواپیماهای آمریکا بمب‌هایی را بر روی یک مجتمع و پناهگاه پرتاب کردند که تصور می‌شد صدام در آن با مقامات ارشد ملاقات می‌کرد. در عرض چند روز نیروهای زمینی آمریکا و انگلیس از کویت در جنوب به عراق حمله کردند. با پیشروی به سمت شمال نیروهای متجاوز با مقاومت کمی از سوی نیروهای ارتش عراق مواجه شدند. بیشترین مقاومت از سوی گروه‌های جنگجوی چریکی وفادار به صدام موسوم به فداییان صورت گرفت. در مرکز عراق گارد جمهوری، یک نیروی نظامی نخبه که ارتباط نزدیکی با صدام داشت، برای دفاع از بغداد در پایتخت مستقر شد. نیروهای ارتش آمریکا که به سمت شهر حرکت می‌کردند، مناطقی را که مقاومت فداییان در آنجا شدت داشت را دور زدند. طوفان‌های شن شدید از 25 مارس آغاز شد و آنها را مجبور به توقف پیشروی کرد. در خلال توقف، هواپیماهای آمریکایی خسارات سنگینی به واحدهای گارد جمهوری در اطراف پایتخت وارد نمودند. نیروهای آمریکایی در عرض یک هفته پیشروی خود را ادامه داده و در 4 آوریل کنترل فرودگاه بین‌المللی بغداد را به دست گرفتند. مقاومت عراق اگرچه گاهی شدید بود، اما به شدت آشفته بود. در 9 آوریل مقاومت در بغداد سقوط کرد
و سربازان آمریکایی شهر را تصرف کردند. در همان روز نیروهای بریتانیایی کنترل شهر جنوبی یعنی بصره را به دست گرفتند. در شمال ایالات متحده امیدوار بود که جبهه دیگری در امتداد مرز بین عراق و ترکیه باز کند، اما این طرح از سوی دولت ترکیه رد شد. صرف نظر از اینکه آمریکا یک هنگ از چتربازان را به شمال عراق وارد کرد، سربازان نیروهای ویژه ایالات متحده آمریکا به پیشمرگه‌های کرد پیوستند. سربازان شهرهای کرکوک در 10 آوریل و موصل را در 11 آوریل تصرف کردند. تکریت، زادگاه صدام، آخرین سنگر اصلی دولت، با مقاومت کمی در 13 آوریل سقوط کرد. جورج بوش در 1 می پایان نبرد بزرگ را اعلام کرد. در عرض چند ماه پس از تهاجم تعدادی از مشاوران صدام توسط نیروهای ائتلاف دستگیر و در ژوئیه 2003 2 تن از پسران صدام طی یورش‌های نیروهای آمریکایی به مخفیگاه آنها کشته شدند. در اکتبر 2005 صدام در دادگاه عالی عراق محاکمه گردید، دادگاهی که برای محاکمه مقامات دولت سابق عراق تأسیس شده بود. او و چندین همدستش به قتل 148 شهروند در سال 1982 میلادی در دوجه، یک شهر عمدتاً شیعه نشین در عراق، متهم شدند. در طول محاکمه 9 ماهه صدام با طغیان‌ها دادگاه را متوقف و ادعا کرد که دادگاه‌ها ساختگی و در جهت منافع آمریکاست. دادگاه در ژوئیه 2006 به تعویق افتاد و احکام خود را در ماه نوامبر صادر کرد. صدام با اتهامات جنایات علیه بشریت از جمله قتل عمدی، حبس غیرقانونی، تبعید و شکنجه به مرگ با چوبه دار محکوم و در 30 دسامبر اعدام گردید. برادر ناتنی صدام و یک قاضی سابق عراق نیز به اعدام محکوم گردیدند. اگرچه رژیم صدام فروپاشید، اما جنگ هنوز به پایان نرسیده بود. فقدان یک دولت قدرتمند به شهرهای عراق اجازه داد تا در هرج و مرج و غارت و خشونت گسترده فرو روند. هم خشونت‌های جنایی رایج و هم اقدامات تلافی جویانه علیه افراد دولت سابق در جریان بود. برقراری نظم و قانون یکی از دشوارترین وظایف نیروهای تحت رهبری آمریکا بود. این امر با حملات مداوم علیه نیروهای اشغالگر که به زودی به جنگ چریکی تمام عیار تبدیل گردید، چالش برانگیزتر شد. اگرچه دولت بوش عموماً از بکار بردن اصطلاح جنگ داخلی اجتناب کرد و در عوض برچسب خشونت فرقه‌ای را ترجیح داد، اما این درگیری به عنوان یک جنگ داخلی شناخته شد. چریک‌ها شامل جنگجویان عراقی و غیر عراقی از دیگر کشورهای عربی و اسلامی بوده و نیروهای برجسته در میان آنها بقایای دولت سابق و مبارزان متعلق به شاخه‌ای از سازمان القاعده موسوم به القاعده در عراق بودند. با تشدید شورش در چند سال بعد، حملات به نیروهای ائتلاف پیچیده و خشونت‌آمیزتر گردید. در همان زمان جنگ داخلی بین شیعیان و سنی‌ها 10,000 غیر نظامی را به کشتن داد. تلفات نیروهای ائتلاف در نبرد اولیه در سال 2003 با حدود 150 کشته تا 1 می بسیار اندک بود. تعداد کشته شدگان عراقی نامشخص بوده، اگرچه بسیاری از تخمین‌ها مجموع را بین 40,000 تا 50,000 نفر بین مارس 2003 و اکتبر 2006 نشان می‌دهند. در مناطق شیعه نشین جنوب عراق بسیاری از رهبران مذهبی محلی که از رژیم صدام گریخته بودند به کشور بازگشتند و شیعیان از سراسر جهان توانستند زیارت شهرهای نجف و کربلا را از سر بگیرند که در زمان صدام ممنوع بود. خشونت فرقه‌ای هرج و مرج عظیمی همراه با کشتار وحشیانه توسط شبه نظامیان شیعه و سنی رقیب ایجاد کرد. در اوایل سال 2007 میلادی بوش طرحی بحث برانگیز برای افزایش موقت تعداد نیروهای آمریکایی در عراق به میزان 30,000 نفر را اعلام کرد. با وجود تلفات سنگین در اوایل، خشونت در پاییز 2007 به طرز چشمگیری کاهش یافت. با این حال نیروهای اضافه شده تنها دلیل کاهش خشونت نبودند. یکی از عوامل مهم تغییر تاکتیک‌های ارائه شده توسط فرمانده جدید ایالات متحده بود که از مجتمع‌های نظامی عظیم در مناطق خشونت‌آمیز دور شد. وی همچنین بر ایجاد ارتباط با جوامع عراقی و حفاظت از غیر نظامیان عراقی تاکید کرد. عراقی‌ها شروع به همکاری با نیروهای آمریکایی کردند که منجر به شناسایی و شکست بسیاری از شورشیان گردید. همچنین جنبش بیداری سنی بسیار تاثیرگذار بود. این تحولات منجر به تضعیف القاعده در عراق و دیگر گروه‌های شورشی سنی شد و بر تصمیم جیش المهدی، یک گروه نظامی شیعه، برای اعلام آتش‌بس تأثیر گذاشت. در نوامبر 2008 پارلمان عراق توافقنامه‌ای را تصویب کرد که یک جدول زمانی برای خروج نهایی نیروهای آمریکایی تعیین می‌کرد. در فوریه 2009 باراک اوباما رئیس جمهور تازه منتخب آمریکا اعلام کرد که نیروهای رزمی ایالات متحده تا 31 اوت 2010 عراق را ترک خواهند کرد. در 18 اوت 2010
2 هفته زودتر از موعد مقرر آخرین نیروهای رزمی از عراق خارج گردیدند. 50,000 سرباز آمریکایی به عنوان نیروی انتقالی باقی مانده و ارتش آمریکا در 15 دسامبر 2011 در مراسمی در بغداد رسما پایان مأموریت خود در عراق را اعلام کرد. آخرین سربازان آمریکایی 3 روز بعد کشور را ترک کردند. هزینه انسانی جنگ عراق بسیار زیاد بود. دولت آمریکا مجموعاً بیش از 4400 تلفات نظامی آمریکایی را گزارش کرده است. تعداد کل کشته شدگان عراقی غیر قطعی است، اما فاجعه بار بود. تخمین زده می شود که بیش از 100,000 عراقی بین تهاجم آمریکا در سال 2003 و خروج نیروها در سال 2011 به طرز خشونت‌آمیزی کشته شدند. تعداد واقعی ممکن است بسیار بیشتر باشد. افکار جهانی در مورد جنگ عراق به شدت اختلاف نظر داشت. برخی از رهبران اروپایی حمایت مشروط خود را از جنگ ابراز کردند و هیچ یک از پایان رژیم خشونت‌آمیز صدام پشیمان نشدند. با این حال افکار عمومی در اروپا و خاورمیانه به شدت مخالف جنگ بود. اکثر رهبران عرب با اشغال یک کشور عرب توسط نیروهای خارجی مخالف بودند. در آمریکا نیز واکنش به جنگ متفاوت بود. اگرچه تظاهرات ضد جنگ در برخی از شهرهای آمریکا پیش از حمله به عراق رخ داد، بسیاری از نظرسنجی‌ها حمایت قابل توجهی از اقدام نظامی علیه عراق قبل و در طول جنگ را نشان می‌دهند. با ادامه خشونت‌ها و افزایش تلفات، آمریکایی‌ها بیشتر شروع به انتقاد از دولت بوش به دلیل مدیریت نادرست کردند. عکس‌های خبری سربازان آمریکایی در حال آزار و اذیت عراقی‌ها در زندان ابو غریب در نزدیکی بغداد که به دلیل وحشیگری در رژیم صدام معروف بود، به افکار جهانی درباره ایالات متحده آمریکا آسیب بیشتری وارد کرد. این جنگ نتوانست صلح یا ثبات را در عراق به ارمغان بیاورد. پس از خروج نیروهای آمریکایی، نیروهای تندرو حملات خود را به شهروندان و دولت افزایش دادند. در سال 2013 برخی شبه نظامیان در عراق به گروه‌های همفکر در کشور همسایه یعنی سوریه پیوستند تا دولت اسلامی در عراق و شام معروف به داعش را تشکیل دهند. به زودی مبارزه با داعش ایالات متحده آمریکا را به امور عراق بازگرداند.